به من زنگ زد گفت ببین پولای منو میاری یا نه. آخه جایی که من بودم واقعا آدم دعا میکنه که کاش منو بفرستن زندان. من پسرمو کشتن، روی پسرعموی من نفت ریختن، با چند نفر مشکل داشت، روی یک منطقه گیرش آوردن. 6 شرکت کننده با 6 داستان متفاوت که هر کدوم به نحوی به زندان افتادن، ولی فقط یه نفر از این 6 نفر داره حقیقت رو میگه و تو این ویدیو من و امید و پوریا باید از بین این 6 نفر اونی که واقعا به زندان افتاده رو پیدا کنیم. بچه‌ها سلام به همگی. اول از همه ببین بعد منو نگاه میکنه نفر اولی. آره ببین نفر اولی بعد منو نگاه میکنه. ایشونم خیلی ماشاءالله 2 متر فکر کنم قدت. ببین از روی ظاهر من حدس میزنم تو خیلی مظلومی. اون گوشه سمت چپ نیست، از روی ظاهر حدس میزنم. شاید یه کار سایبری چیزی کرده که انقدر مظلومه، پای کامپیوتر خلاف کرده. آره امکانش هست. ببین حدس من امید از روی استال یکی شماست، ببخشید البته. یکی هم شما. نظر تو چی امید؟ تو عقب یا جلو؟ عقب. عقبیه. جدی مظلوم ترینشونه. تو چی میگی پوریا؟ خیلی سخته. هیچکی زندانیه امیر نمیخوره. من فکر می‌کنم شما شاید تجربه زندان داشتی. گوشه سمت اگر یکیشون یه اشکی چیزی تتو کرده بود یکم راحت‌تر بود. ایشون تتو داره چون ایشون البته نه که همه زندانی‌ها تتو دارن، ولی خب من کلا همینطوری. بچه‌ها ما حدسامون از رو ظاهر زدیم، ولی بریم ببینیم که داستان بچه‌ها چیه. خب من علی هستم. خوش اومدید به برنامه. و زندان بودم 40 روز. 40 روز. کجا؟ اینجا یا ایران؟ ایران. فؤاد هستم، سابقه زندان دارم، اصلیتم هم کرمانشاهیه ولی خب اصفهان بودم. سلام، بهزاد هستم، از خوزستان میام، ساکن برلین هستم، زندانم بودم. توی ایران. تو ایران بله. لبخند میزنی میری زندان؟ نمیدونم، گاهی وقتا میگم با گریه بعد بری با خنده برگردی، گاهی وقتا میگم با خنده بعد بری با گریه برگردی. نمیدونم. ببین ضرب مسئله تو زندانم بلده. اسمم نامداره، 28 سالمه، از خوزستان شهر آبادان و توی لوکزامبورگ زندگی میکنم و اینکه نزدیک 1 سالی زندان بودم. کلت خیلی خلاف کار میزنه. آره. ببین صحبت کردنش هم میزنه. و از اونایی که یهو دعوا میکنی میزنی اینا. همه چیز امکانش هست. زندان ایران بودی یا اینجا؟ نه زندان ایران. زندان ایران. آره. اوکی. درود دوستان، ارسلان هستم، 28 سالمه، اصالتا لور هستم ولی خب تهران به دنیا آمدم و اینکه زندانی من بودم. از کجا آلمان میای؟ از هویزنشتام میام، میشه 20 دقیقه به فرانکفورت. سلام برای شما، امید هستم، 25 سالمه، از کرج اومدم، ساکن فیرنهایمم. هم اسمت امیده هم فیرنهایم زندگی می‌کنی. یعنی هم اسممون مثل همشهری هست. بعد چند ماه زندان بودی؟ من 20 روز. 20 روز ایران. ایران بعد. ببخشید من خواستم نکته بگم. این 1 سالی که من زندان بودم توی دفعات مختلف بود داستان. همش یک جا زندان نبودم. جمعا 1 سال زندان بودم. بچه‌ها کاندید جزایی رو نظر میرسه. داستان تو از اول توضیح بده. بذار از شما شروع کنیم. از آخر شروع میشه. آره جاتون رو مثلا عوض کنید این ردیف. عجب اشتباهی کردم. شما شروع کنید. آقا من سر داستان‌های مختلفی زندان بودم. یکیش اون که من پسرمو کشتن. بعد این که آقا پسرمو کشتن. انتظار داشتم گریه کنی. اصلا من نفهمیدم. کشتن یا کشتم؟ نه تن. آها خدا رو شکر. خودت نکشتی. نه بابا. آها میدم خودت پسرمو کشتی که خندم گرفت. بعد اینکه روی پسرعموی من نفت ریختن، یعنی که با چند نفر مشکل داشت، توی یک منطقه گیرش آوردن. حالا علاوه بر اینکه زد و خورد صورت گرفت و نمیدونم بزن کردن، آخرش اصلا داخل بنبستی روی پسرعموی من نفت ریختن. اسمش سامان بود فکر کنم. کلا وقتی که آتیش گرفت تا مرد اینا شاید نزدیک چند ساعت کارش تموم شد. این چند ساعت داشت میسوخت؟ نه بابا مگه فیتیلا. خب وقتی که شما میسوزی از داخل کامل بدنت نابود میشه. این فقط صورتش و سرش اینا سوخت و نمیدونم از داخل نابود شده. خلاصه این کسی که کشتش اسم منو آورد، گفت اینم داخل درگیری حضور داره. خب چون پرونده خیلی گم بود اصلا معلوم نبود چی به چی بود، منم گرفتن رفتم زندان. بعد کدوم شهر زندان رفتی؟
اسم زندانه چی بود؟ بادا. یه سوال داخل انفرادی بودی؟ نه انفرادی نبودم، بند عمومی. وکیلت اسمش چی بود؟ والا وکیل مال خود زندان بود، وکیل شخصی نگرفتم. اسم داشت دیگه. آره خود چون چند تا پرونده بود اسم وکیلامو یادم نمونده متاسفانه. بعد بار اول چند ماه گفتی موندی؟ بردن 3 ماه داخل بودم. 3 ماه داخل بودی. تو سلولت کی بود؟ تو سلول مختلف بود دیگه، چون 8 نفر داخلی اتاق بودیم. من اصلا یه فیلم هم دارم میتونم نشونتون بدم از اتفاقی که افتاده. میتونم با مستند باتون صحبت کنم. برای اتفاق بعدی اتفاق دیگه هم افتاد، اینکه یه بار من پیش دوستم بودم، خیلی الکل خورده بودیم، خیلی مست بودیم. دوستم گفت آقا بریم دور کنیم اشغال کنیم. اینا گفتم آقا مستیم بشیم تو خونه حرکتی نزنیم. گفت نه داداش من رانندگی میکنم باید بریم اشغال کنیم پنجشنبه است. ما همینجوری که نشستیم تو ماشین صدا موزیک رو تا آخر زیاد کرد، پا رو گذاشت رو گاز، این شروع کرد لایکش کردم روی پل، فکر کنم اگه اشتباه نکنم اصفهان بالا شهرش اسمش یادم رفت، مرداویجه پلی داشت اونجاشون تو میرفتیم، هم که داشتیم میرفتیم یهو دیدیم یه موتوری زن و مردی اومدن جلوی ما، اصلا نمیدونم چی شد. چه ماشینی بودیم؟ توی بی ام و سری 7 بودیم تو ایران. آره BMW سری 7 فیلمشو دارم. بچه پولداری؟ من نه اون آوازاده بود فکر کنم. اون آوازاده بچه پولدار بود که BMW سری 7 داشت. چند سالتون بود اون موقع؟ فکر کنم سال 98 99 بود. BMW چه رنگی بود؟ مشکی تو کرم. موتورش چی بود؟ موتورش چیزی واقعا نمیدونم. بعد اینکه ما این زن و مرده رو زدیم، داره تعریف می‌کنه. داداش رفتن تو کما، اصلا چیز افتضاحی شد. ما رو بردن بازداشت، برشون داخل ایام محرم و این داستانا بود، دوبل میشه دیه. یعنی ما چون 2 نفر رو زده بودیم، یعنی به ازای هر یه نفر دوبل میشه. یعنی که از دیهش چقدر شده بود دیهش دقیقاً؟ نمیدونم من دقیقاً دیهش چقدر شده. دوستت که باباش گفته بود مهم نیست هر چقدر بشه من میدم. قاضی براتون چی برید؟ گفت فقط دیه بدید یا اینکه گفت بعد زندانم برید؟ نه چون داخل کما بودم ما داخل زندان بودیم. یعنی دومین بار اصفهان زندان. چند تا زندان ایرانی رو دیدی تو؟ حدوداً 3 تا. 3 تا زندان مختلف. 3 تا زندان مختلف تو شهر مختلف. من توی دوران سربازی بودم که بردن گوشی ممنوع بود توی اون پادگانی که خدمت می‌کردیم. اون موقعی هم بود که سال 96 دی ماه 96 موقع اعتراضات بود. خب من اعلامیه پخش می‌کردم و کارهای سیاسی می‌کردم و اینکه یه شب پاسبخشا ریختم و گوشی‌ها رو گرفتم. صبحش هممون رفتیم، پسورد گوشیامون رو زدیم، گوشیامون رو نگاه کردن داخلشو، گوشی همه رو دادم به غیر از گوشی منو، چون توش اعلامیه پیدا کرده بودم. و اینکه خب من رو نگه داشتن توی یک جایی، یک ساختمونی که ببینن من به جای وصلم، به جای وصل نیستم. و اینکه خب خیلی دوره سختی بود و واقعا گفتنش. چند ماه اونجا بودی؟ من تقریبا 2 هفته. 2 هفته؟ آره. بعد یه جا انفرادی طور بود دیگه. بله. شما گفتین که چند نفر رو بردن؟ چند نفر بودین که از بین اون همه فقط شما رو انتخاب؟ 25 نفر بودیم. 25 نفر فقط خود شما رو انتخاب؟ چون من مشکل سیاسی داخل گوشیم داشتن، اونا فقط جرمشون بود که گوشی آورده بودن تو یک منطقه نظامی. بعد اونا چند وقت موندن تو زندان؟ اونا زندان نرفتن. اونا فقط گوشیاشون ضبط شد، بعد دوباره گوشیاشون رو بهشون برگردوندن، ازشون تعهدنامه گرفتن، ولی خب من رو بعد همین تجربه زندانو دارید دیگه. بله. منو فکر کردم بیشتره. گفتن الان 5 سال بوده. آخه جایی که من بودم واقعا آدم دعا میکنه که کاش منو بفرستن زندان، کاش تکلیفم معلوم بشه. ببین داستانو که توضیح داد دقیقاً تو اون تایمی که داشت میگفت یکم حالش هم بد شد. ولی از این طرف سوالی دارم، شغل چیه؟ من موزیسین هستم. ازت معلومه که هنرمندی کلا. هنرپیشه هم هستی؟ مدرک کارگردانی دارم و اینکه سابقه تئاتر هم دارم. همین یکم بغض کردی. در حال تعریف کردن آخه یکم بغض می‌کردی، درسته؟ یک سری چیزایی هست که شما تا تجربهش نکنید نمیدونید که بازگو کردنش حتی اگه 20 سالم بگذره چقدر میتونه برای شما دردآور باشه. ولی امید داشت توضیح میداد، خب نمیدونم شما دقت کردید یا نه، ولی داشت بالا رو نگاه می‌کرد. میگن کسایی که دروغ میگن اکثرا تو چشم نگاه نمی‌کنن. یعنی 50-50 بود داستانت. اوکی، مرسی که توضیح دادی برامون. کاندید بعدی. خب من یه روز توی کرج بودم، همون شهر خودمون کرج فردیس. کرج هم شهر خطرناکیه. نه زیاد ولی خب دعوا توش زیاده. معمولا همه دعوا جوونا بر سر مثلا چش کردن اینا، یا چش می‌کنی میگه به چی نگاه می‌کنی فلان اینا دعوا می‌کنن. با رفیقم داشتم راه میرفتم، 2 تا جوون بودن، حالت عشق اسطوری داشتن، اومدن رد شدن نگاه کردن، گفتم به چی نگاه می‌کنی؟ من گفتم به چیزی نگاه نمی‌کنم. بعد من اون زمان بوکس کار می‌کردم، یکم کله شق بودم مثلا. بوکس کار می‌کردی؟ کیک بوکس. بعد کیک بوکس زدی کشتیش؟ نه
کشن که یکم کله شق بودم، جوگیر بودم، دوست داشتم دعوا کنم فلان اینا. با 2 تا دست کوبید تو سینه من، هولم داد. گفت دیگه نبینم از این نگاه کنی فلان اینا. منم دیگه رفتم جلو گفتم داش برای چی دعوا میکنی فلان اینا. دستش گرفتم کشیدم با کله گذاشتم دماغش. با کله گذاشتم دماغش، صدای ترکیدن دماغی داد. بعد دیدم کلا صورتش خونی شد، افتاد زمین. منم از سر اولین بار بود همچین دعوایی میکردم. ترسیدم و فرار کردم. با رفیقام فرار کردم، ولی از شانسم مثلا چون شهر ما کرج فردیس شهر کوچیکه، همو میشناسن، مثلا جوانای همسن و سالم. دیگه یه کسایی بودن که اونجا آمار منو دادن و اینکه من که فرار کردم خونه، نه به مادرم گفتم نه به پدرم گفتم. چند بار درخواست اومد، گفتن که برای پاری از توضیحات تشریف بیارید دادگاه. مأمور اومد، ولی من به پدرم نگفتم، ولی خودم هم معرفی به مأمورا نکردم که برم. خودم قایم می‌کردم، میگفتم که چیزی نیست، میگذره. یه سوال من اینجا بپرسم، وقتی فرار کردی کجا رفتی؟ بعد نامه اومد، از کجا فهمیدی نامه اومد؟ خونه رفتم، خونه فرار کردم. گفتی که پیش پدر مادرم نمیدونم. رفتم خونه، نگفتم که دعوا کردم، چون چیزی هم نشد، فقط من کله رو زدم و فرار کردم. 2 تا باکس می‌تونی بزنی؟ پاتو چقدر بالا میبری؟ آره کیک باکس بود دیگه. کیک باکس با پا هست. بعد شروع کردم به حالا یکی بزن. آقا راجع به این سوالتون من جواب بدم که من بعد از اون داستان دیگه کلا کیک باکس رو گذاشتم کنار، یعنی گفتم که شر میشه. شروع کردم ورزش‌های تحرک‌دار مثل بسکتبال. من مثلا بسکتبال اون موقع زمان کیک باکس معلمت کی بود؟ معلم کیک باکس. معلم ارشد یوسف زاده. 3 تا از تکنیک‌های کیک باکس رو میگی بهمون؟ هوک چپ، هوک راست، آپرکات، کیک بک. نه کیک باکس کار کرده، بهش میاد. بعدش چی شد که اومدن دنبالت؟ بعدش شما وقتی 3 بار از دادیاری درخواست میگیری. دادیاری یا دادگاه؟ همون دادیاریه که به درخواست میده. شما درخواست رو میگیری، یه نامه میاد میگن که پاشو بیا برای توضیحات، ازت شکایت شده. وقتی 3 بار نمیری، برای 4م با حکم جلب سیار میان دم خونت. یه ساعت 6 صبح بود، من خواب بودم با شلوارک اصلا خوابیده بودم. یهو اومدن در زدن، گفتن که ما حکم جلب شما رو داریم، لطفاً بیاید. ما رو بردن بازداشتگاه. یه وقتی هم که بازداشتگاه میری کلا لختت میکنن، کمربند، بند کفش اینا رو ازت میگیرن و اینکه هیچ وسیله نداشته باشی که بتونی باهاش مثلا اقدام به خودکشی کنی. بعد از بازداشت چی شد؟ رفتی دادگاه؟ فرداش رفتم دادگاه. دیگه اون یارو هم مثلا کلا رفیقاشو جمع کرده بود برای شاهد، یعنی شاهد جمع کرده بود، من هیچی نداشتم. وکیلم خود دادگاه چیز کرده بود، برام گرفته بود. قاضی گفتش که یا دیه رو میدی یا اینکه میری زندان. 2 تا دندون جلو شکسته بود و یه دماغ، 20 میلیون دماغ بود، دونه دندوناش 7.5 سرجم 35 میلیون بعد دیه میدادم. بابام گفتش که من دیه رو نمیدم، برای اینکه اگه من دیه رو بدم تو عادتت میشه، هر سری میخوای دعوا کنی میگی بابا من دعوا کردم دیه رو بهت میدم، میری. چه سالی بود؟ سال 2020. بعد چند ماه برات زندانی بریدن؟ 6 ماه بودش. 20 روز داخل زندان بودم. یهو دیدم که گفتم پاشو آزادی. پدرم دیگه گفتش که همینقدر بس دیگه، آدم شدی فلان اینا. دیه رو پرداخت کرده بود. دیه هم طوری مثلا آدم پرداخت میکنه نمیاد به حساب کسی که دعوا شده بریزه، میریزه به حساب دادگستری میریزه به حساب. اسم زندانه چی بود؟ قزل‌سار. تو زندان چند نفر بودید؟ یعنی یا تو همون سلولتون؟ همون نزدیک بین 7 تا 10 نفر بودیم. توی هر بندی هم فکر کنم 60 نفر. بعدش تو اون سلول که بودی، بزرگترین جرمی که یه نفر کرده بود چی بود؟ ببینید من یکم سربزیرم، زیاد با کسی کاری نداشتم، زیادم نمیپرسیدم. فقط وقتی رفتم تو زندان ازم پرسیدن جرمت چیه، منم گفتم. بعد زندان قزل‌سار اینجوریه که شما مثلا قانونا باید کسایی که جرمشون شبیه همه تو بندای یکسان بیفتن، ولی زندان قزل‌سار اینجوری نبودش. موقعی که رفتی زندان خب هم جوان بودی هم خوشتیپ. منظورت چیه امید؟ داستان امید اون برنامه نیست، این یه برنامه دیگه رو ببین. داستانی که توضیح داد داستانش تقریبا دراماش زیاد بود. مثلا باباش فرستادتش 20 روز تو زندان که آدم بشه، بعد 20 روز گفته نه من دیگه رو پرداخت میکنم بیا بیرون. شبیه فیلم سینمایی بود. قبول داری؟ آره تو فیلم من کلا الان نظرمو یکم عوض کردم. نظر من رو 2 نفره که هنوز اصلا صحبت نکردم. اوکی بریم نظر بقیه هم بشنویم. نفر بعدی بفرمایید. سلام، بهزاد هستم. در حدود 4 سال و 6 ماه و 5 روز جمعاً زندان بودم. این در اصل یک باری 1 سال بودم، بعد یه تقریباً 6 ماه بودم. چیه میخوانی؟ اون زندان رفته چون دعوا داره. بعد آخریش هم که تقریباً در حدود 3 سال و اندی میشه یک جا زندان بودم. زندان کارون بودم، 6 ماه کارون بودم. الباقیش هم زندان سپیدار بودم. سپیدار اونم تو اهوازه؟
دوتاشون تو اهواز. میشناسی میگم تو زندان ایران از کجا میشناسی؟ سپیدان. فکر کنم ما بیایم اونور بشینیم آقا امید بیاد. زندانی اصلی اینجا نشسته. شما متأهل هستی؟ بله. بعد چند وقت متأهل هستی اگه میتونم بگم؟ من 15 سال متأهل هستم. یعنی اون زمان که زندان بودین متأهل بودین؟ بله متأهل بودم، بچه‌ام داشتم. بدترین روزی که تو زندان داشتی چی بود؟ اون 1 ماهی بود که داخل وزارت اطلاعات بودم. چرا بد بود؟ اون ارزم به حضورتون که اون زندانی آخری که من رفته بودم چون داخل اعتراضات سال 98 بود یکم سفت و سخت میگرفتن و بعدش به خاطر همین موقعی که بازداشت شدیم اونجا دیگه ما رو اول انتقال دادن به زندان وزارت اطلاعات. جرمتون چی بود؟ زده بودن اغتشاش، اخلال در نظم عمومی، تمرد نسبت به مأمورین. بعد چجوری دستگیر شدیم؟ عرضم به حضورتون که مجموع گفتم 4 سال و 6 ماه، ولی اون زندان اصلی که در اصل بیشترین بازداشت بودم سال 1398 25 آبان ماه بود. همون اعتراضاتی که نسبت به بنزین انجام شد در کل ایران و منم به عنوان لیدر بودم. ببین بدترین و بهترین غذایی که تو زندان بهت میدادن چی بود؟ سیب زمینی پخته بود، بدترینش هم یه نوع سوپ بود که اصلا حالمون رو به هم میزد. جمعه همیشه یه غذای خاصی میدادن. چی میدادن جمعه؟ فکر میکنم برنج عدس پلو میدادن. دوست صمیمی داشتی تو زندان؟ دوست صمیمی اون زندان آخری آره داشتم، یکی به نام لقبی تو زندان داشتی؟ هر کس که داشت، ولی بیشتر اونایی داشتن که سابقهشون خیلی بالاتر بود و اینا. خب شما 3 سال کم بود به نظرت؟ خب داشتیم 18 سال داشتیم، 17 سال داشتیم، 30 سال داشتیم. آره مختلف بودن، برام مواد گرفته بودن، قتل کرده بودن. تو سلولتون چند نفر بودن؟ سلولی نبود. عرضم به حضورت که 6 تا بند داشت که بنداش به این شکلن که هر بند یه وکیل بند داره که اگه کاری می‌خواستی انجام بدی یا چیزی می‌خواستی به وکیل بند میگفتی، اون میومد به کلیدور اعلام می‌کرد و اینا. هفته چند دفعه اجازه داشتین دوش بگیرین؟ هر روز میتونستی دوش بگیری، مشکلی نداشت. آره اگه بچه‌ها آره. ببین داستانش که توضیح داد خیلی واقعی به نظر میرسید. با اعتماد به نفس جزئیات دقیق اطلاعات بالایی داره. خیلی سخته، خداییش خیلی سخته. یا خیلی خوب خودتون رو قبل این برنامه آماده کردین یا اینکه شاید هم داستان دوستش باشه که توضیح بده. ولی بعضی وقتا یکم زیاد میخنده به نظر من. نه شوخ طبعا. گریه هم بعضی وقتا هم یه تیکای بدی میندازه. تبش رو میشناسم. تبش مثل منه بعضی وقتا جدی ام ولی یه شوخی میکنم شب. الان که می‌خواستم بیام یکم عرق کاسنی خورده بودم. تو زندان مشروبم بود؟ غیر هیچی نبود. آقا مرسی بابت داستانت، خیلی سخت شد بچه‌ها. الان میدونم کیو مد نظرمه که حذف کنم، ولی بریم بعدی هم بشنویم. خب من معرفی که کردم اول کار، از 15 سالگی اصفهان بودم. همون موقع من خودم نمیتونستم حساب بورسی بسازم، با حساب بورسی بقیه یاد گرفتم کار کنم. تا 2 سال بعد با کریپتو آشنا شدم. از 17 سالگی شروع کردیم ماینر خریدن با دوستم. الان چند سالته؟ الان 26. ماینرها رو که گذاشتیم خوب جواب داد یه سریاش. ماینر لایت کوین داشتم اون موقع. درآمدم رفت بالا در حدی که تونستم یه کمی به بقیه نشون بدم. مثلا توی 18 سالگی تونستم اینو بخرم اونو بخرم. بعد من آتش نشان شدم سربازیمو با یکی از دوستام، خیلی با هم صمیمیتر شدیم تو اون دوران. بعدش که آتش نشانی تموم شد سربازیم، رفتم یه جا سر کار، یارو کارخونه آجر داشت. بعد این آقا با من خیلی رفیق شد در حدی که گفت به من بیا مدیر فروش کارخونه باش. بهم اعتماد کرد، تازه که میشه به حرف این بچه اعتماد کرد. سرمایه خیلی داشتن خودشون و خانواده‌شون. ما شروع کردیم برای اینم ماینر خریدن با برق کارخونه. گذاشتیم، خلاصه درآمد اونم رفت بالا تا جایی که من گفتم آقا من دیگه اصلا برام نمیصرفه یه جایی باشم. بعدش دیگه اومدم بیرون و خودم شروع کردم ترید کردن و ایشون به من گفت که پولای منم بگیر باش کار کن. اول کار یه 10,000 تا بهم داد. 10,000 یورو یا 10,000 تتر. گفت هر دفعه هم من به هر وقت گفتی موقعیت اوکی من 15 تا میزنم برات. 15 تا هر روز بدون اطلاع من میزد به ولت من. شمارهشو داری بده به من کارش دارم. شمارهش هم خیلی رونده، اتفاقا حفظش هم هستم. هیچی دیگه آقا، این پول تا جایی پیش من رسید 400,000 تا. این خیلی علاقه شدید داشت به اتریوم. میگفت من نمیخوام پولم سود کنه، میخوام اترم زیاد بشه. یعنی هیچ وقت پولو تتر نذار بمونه. نوسانشو گرفتی همون اتریوم به من تحویل بده. گفتم باش. دیگه تا جایی که مثلا 3 ماه این اتریوماش دست من بود، خبری هم نمیگرفت. منم 21 سالم بود، با همین موسی رفتیم
ترکیه، استانبول. بعد یکی از رفیقامون که من یه 2 سال پیشش کار میکردم تو کچرا فروشی وقت دبیرستانی بودم، بعد یه 7-8 سال از ما بزرگتر بود. بعدش چند روز پاشد اومد پیش ما استانبول، خیلی درشت بازی میکرد، هیچی هم بلد نبود. در اومد به من گفت که فؤاد من یه معامله دارم رفته تو ضرر و چند دقیقه دیگه لیکوید میشم اگه پول نزنم بهش. گفتم داش من که نمیتونم، پول امانته. خلاصه مست شدیم و من تو هتل دراز کشیده بودم، موسی با محمد رفتن بیرون و اومدن. موسی خیلی آدم عاقلی بود ولی گفت که فؤاد میتونی پول براش بزنی؟ گفتم بابا میبره فلان اینا. گفت که نه من براش هر چی داشتم 17000 تا داشتم زدم، تو هم بزن. منم 43000 تا داشتم براش زدم. معاملهش تقریبا 30000 تا می‌خواست تا بیاد بالا حداقل. معاملهش شورت بود، بازار کاملا لانگ بود، رو به بالا بود. شورت چه رنگی بود؟ قرمز. آره بعد دیگه خلاصه هی میرفت بالا، هیچ وقتم پایین نیومد. اینم نتونست پول منو پس بگیره دیگه. از اینجا بعد خلاصش میکنم اومدیم اصفهان. بعد چند وقت من دیگه احساس خطر کردم، رفتم به داداشم گفتم آقا من میشناسم این تو سر مردم میذاره پول میگیره، الان چند روز دیگه به من بگه اعتماد کرده به من، چیکار کنم؟ همون روز خدا شاهد زنگ زد، وایس داد، وایسش هنوز دارم. فؤاد جان سلام، خوبی؟ میشه این اطلاع رو بزنی به ولتم؟ گفتم فرمود. پول نیست. محمدم هنوز به من میگه پول میدم، پول نیاورده. خلاصه اومد و به زور دیگه من نمیتونستم اون لحظه بگم پولا نیست. اولش خواستم بگم مثلا هک شده و برش میگردونم و اینا، دیدم نه این به این حرفا قانع نیست. گفت که این دفتر رو بگیر بنویس امضا کن. به داداشم گفت بیاین بریم سفته بخریم، من ازش سفته بگیرم حداقل. پولا که الان نمیتونی بدی. 400000 تا. نه 400000 تا رو کامل نداده بودم، بقیه‌شو براش پس فرستادم. گفتم اینا رو مینویسم برای اون 43000 تا. 400000 تا اوکی بود، سودم کرده بود، بشم برگردوندم. بقیه‌شو گفتم 43000 تا نیست. مثلا معاملمون اینجوری بود، هر چی سود می‌کردیم ضرر، من اصلا شریک نبودم، هر چی سود می‌کردیم 15% مال من. سفته ها رو نوشتیم و من سفته امضا کردم به اون مبلغ. اون موقع تقریبا میشد نزدیک 5 میلیارد خورده-ای. گفت من اینا رو فقط دارم برای تضمین که شما کارو انجام بدی. چه سالی بود که شد 5 میلیارد خورده-ای؟ سال 1400 بود. 1400 چند بود یورو؟ یعنی دلار؟ 35 بود. 35 شد، یعنی 40000 تا 4 میلیارد خورده-ای که نمیشه. ادامه داره داستان. داستان انقدر طولانیه خودم حاضرم برم زندان الان. یه سوال، شغل تریدره الان؟ هنوز هم آتش نشانم هم تریدر. هنوزم تریدر. شرکت داری واسه ترید؟ نه. شخصی کار میکنم. مشاوره ترید و اینا میکنی؟ بله. پکیج میفروشی؟ نه بابا، نه که بلد نیستم پکیج میفروشم. آقا به من زنگ زد گفت ببین پولای منو میاری یا نه؟ گفتم به خدا جورش میکنیم و فلان و اینا. گفت برو پولای اون محمدو بگیر، برو اون مگه نمیگی به شده و اینا، برو بگیر پولاشو. ما رفتیم کوچه فروشی اونو یه روزی که شاگردش اونجا بود با خود ایشون و داداشم خالی کردیم، انتقال دادیم به انبار اینو. بعدش در اومد گفت که جنسی پیش من نیست، چیزی به من ندادین شما. اینجوری شده دیگه. کار به زندان رسید، فهمیدیم که سفته پشت نویسی شده بوده، من پشتشو نخونده بودم، هر کدوم 4 برابر اون مبلغی بوده که من امضا کردم. خلاصه دیگه من به جرم 10 میلیارد سفته ازم مؤاخذه شد و رفتم دادگاه. یه سوالی، ولی گفتی 5 میلیارد، الان گفتی 4 برابر بود، چجوری شد 10 هر میلیارد؟ کدومش 2.5 شده بود پشت نویسیش. هر کدوم از سفته ها 2.5 بوده در اصل. من نفهمیدم، دست خطش هم خیلی ناخوانا بود تو دست نویس. من پشمام ریخت وقتی که دیدم این مبلغ برام اومده شکایت. رفتم دادگستری این ور اون ور، خامش نشونم داد. گفتم شما بعد امضای من بردیش بالا با رانتی که مثلا داشتی و اینا. نشون داد خامشو، گفت این آقا اومده 4 تا سفته خام به من داده، من افزایشش دادم. اوکیه، نرمال قانونیه. تو دادگاه هم ایشون اصلا حرفی از کریپتو نزد، گفت آجر از من خریده بوده پولشو نداده. گفتم آقا 40 تا تریلی آجر. نتونستم از خودم دفاع کنم، وکیلم نتونست هیچ کاری کنه. وقتی که افتادم زندان وکیلو عوض کردم، دکتر علی رادان بود، تونست منو با پابند بیاره بیرون تا یه مدتی که بتونیم حالا یا پولو یا یه خورده لطفاً از حال و هوای زندان به ما بگو، از اتفاقی که افتاد. نه من اولین روز که رفتم با سفارش رفتم توی اون بند مالی بودیم. وکیل بندمونم که من بهش سفارش شده بودم حاج حسین بهش میگفتن، اسمشو نمیتونم بگم، سلطان سکه بود، توی زندان بود. بند مالی چجوری بود؟ چه تفاوتی داشت با بندهای دیگه؟ تر و تمیز بود، 6 تا تخت داشتیم، بزرگ بود. ما اتاق اول بودیم. حاج حسین هم دیگه بزرگترین آدم اون زندان بود. خدا رو شکر که معطیشو داشتم. از بیرون هر وقت می‌خواستیم خیلی غذاهای خوبی درست می‌کردیم، خیلی حال میداد. چند ماه اونجا بودید؟ 2 هفته بود. بعدش با پابند. با پابندی که اومدی بیرون چجوری پابند زدن به؟ چه توضیحاتی بهت دادن؟ چجوری بود؟ ببین پابند باید 15 کیلومتر تا محدوده خونتون
بیرون باشی، نمیتونی بیشتر بری خارج چی. شب میتونستی بری بیرون؟ شبم میتونی بری بیرون ولی از اونجا نباید خارج. شارژ باید حتما بکنی، شارژش تموم شه میان دنبالت. تونستی اون مبلغ رو جبران کنی؟ به یه نحوی آره روی صفحه رو آره وکیلم تونست قانع کنه که این آقا پشتش هیچ اطلاعی نداشته، وکیل دومم دیگه. خلاصه تونستیم بیایم بیرون و اون مبلغی که فقط نوشته شده بود اعصار خورد یه مقداری به خاطر اینکه مثلا یه مدت گذشته بود ازش پرداخت نشده بود، رفت بالاتر رو. ولی خلاصه ماه به ماه پرداخت شد و خدا رو شکر الانم اینجام سر و مرو گنده. اوکی مرسی بابت داستانه. رسیدیم با آقای دوکیجان. من حقیقتا سال 88 دانشجو تازه وارد، یه مقدار اوضاع کشور ریخت به هم و اوضاع قاراشمی شد. بعد از انتخابات ما هم که کلمون قرمه سبزی و فلان مثلا رفتیم ریختیم آزادی دیگه. هر روز برنامه ما شده بود میرفتیم و میومدیم یه سری برای 27 28 29 چیز زده بودن، فراخوان زده بودن که مردم بریزید بیرون. اون موقع هم اینترنت اینجوری نبود که بگی حالا همه چی تو اینترنت خبررسانی میشه. ما هم کار طراحی و چاپ می‌کردم، چاپخونه آشنا داشتم، برداشتم 500 تا دونه تراکت چاپ کردم که مثلا برای خبررسانی. رفتیم این تراکت رو شروع کردیم روی تخت وایت بورد کلاسا اینا رو می‌ذاشتم. دانشگاهمون هم کوچیک بود، کلا 10 تا اتاق بیشتر نداشت. این تراکت‌ها هم همه تو کیف لپتاپم بود. آقا ما رفتیم اینا رو پخش کردیم. یهو نمیدونم چطور رفته بودیم تو دستشویی داشتیم تراکت‌ها رو از این کیف می‌کردیم به اون کیف، سر آوردیم بالا، دیدیم حراست بالا سرمونه. آقا ما رو برداشتن بردن بالا، گفتن که این چیه فلان میشه. گفتم آقا معلومه روش نوشته دیگه. آقا دیگه قبول کردیم و طرف گفتش اوکی. آقا ما یه تعهد دادیم اینجا و رد شد. ما رفتیم خونه و فرداش دیدیم گوشی زنگ میزنه مثل شماره شما که زنگ زدی چی نیافتاد. زنگ زد گفت که فردا ساعت 9 روز جمعه حالا پاشید بیاید اطلاعات هشکل روبرو مسلح. من اول چیز کردم گفتم حالا شاید شروور خود حراستی‌ها میخوان اذیت کنن و اینا، اصلا پشت گوش داشتم مینداختم. بعد دیدم به این رفیقم هم زنگ زدم چیکار کنیم چیکار نکنیم، خونه رو چیکار کنیم. والا رفتم خونه دیدم بابای چشاش کاسه خون اینجوری چه غلطی کردی باز تو فلان میسا. چیکار کردم؟ از اطلاعات به من زنگ زدن گفتن فردا پسرتو بردار بیا. ما فرداش پاشیم رفتیم اونجا و اول ساعت هولوش 9 صبح ما اونجا بودیم تا ساعت 1 تو اتاق نشسته بودیم همینجوری در دیوار نگاه می‌کردیم. ساعت 1 یه دونه بازجو اومد شروع کرد بازجویی. اول اسم و اطلاعات شخصی، بعد شروع کرد یه لیست داشت سوالا رو پرسید و نوشت. اسمش چی بود؟ چرا باید اسم مسئول چیزو بشناسم؟ بعد دوباره یه صفحه دیگه آورد گفت خب دوباره اصلا از بازجویی تو اتاق بود؟ تو اتاق بود بله. بعد چجوری بود اتاقش؟ کلا یه ساختمونه شاید مثلا یه آپارتمان 50 60 متری بود. رنگ دیواراش انگاری مثلا تو پاسگاه چجوری تا نصف سبز والا چیزی همچین حالتی داشت، خیلی قدیمی، مثلا انگار قبلا پاسگاه بوده، یه همچین حالتی داشت. بعد آقا ما رفتیم اونجا و گفت دوباره شروع کردیم نوشتیم. رفت یه نیم ساعت بعد یکی دیگه اومد، طرف عوض شده بود، یه مرد 50 60 ساله اومد همچین عبوس و اینا. خب اسم، فامیل، شهر، کشور، نام پدر، کد ملی، اینا رو شروع کردم نوشتن. نام مادر نوشتم XYZ. گفت این چیه نوشتی اینجا؟ گفت این زد چیه؟ گفتم پسوندشونه دیگه. خب چی هست؟ گفتم اسم روستاشونه. گفت خب روستاشون کجاه؟ گفتم فلانجا. اسم بابا بزرگت چیه؟ گفتم فلانیو میشناسی؟ گفتم آره عمو مامانمه. گفت منم عموزاده بابا بزرگتم. یهو نگاش کردم دیدم نیشش بازه. گفتم خب خدا رو شکر از سر ما رد شد. یک ساعت بعدش هم رفت و یه سری کاغذ آماده کرد و برد و دوباره یه دونه از اون امضا خوشگلا از ما گرفت و اثر انگشت و اینا رفت. گذشت 10 سال بعد سال 98 شد. سر قضیه بنزین و اینا توی آبان بود فکر می‌کنم. همه چی گرون شد و دوباره همیشه در بود آقون. من اون سال اول دانشگاهم بود برای دکترا، دانشگاه خواجه نصیر. کجا؟ کدوم شهر دوباره؟ تهران. آقا ما رفتیم اونجا عین بچه آدم داشتیم درسمون رو می‌خوندیم. یهو این شلوغی‌ها شد. 1 ماه هم نشده بود، یعنی تا ما اول مهر دانشگاه معمولا باز میشه یکم تق و لق، بعد دیگه تازه آبان شروع میشه به چیز. 1 ماه هم نشده بود. 10 سال قبلش هم دانشگاه بود، الان هنوز دانشگاه. بله. اولا که فاصله بینشون هست، بعد اونجا تو هشگرد من فوق دیپلم خوندم، فوق دیپلم گرفتم، بعد کاردانی به کارشناسی، بعد کارشناسی ارشد. خب بگیم 5 سال دیگه فوق لیسانس. تو تازه میگی بعد 10 سال شروع کردی بری تو دکترا. ببینید فقط 2 سال و نیم کاردانیه، دوباره 2 سال و نیم کارشناسی میشه، دوباره 3 سال کارشناسی ارشد میشه. ولی تو بعد 10 سال هنوز سمستر اول دکترات بود. ببین فاصله میفته وسطشون. دکتراتو میری درخواست میدی، اینجوری نیست که بگن اوکی این مهر ماه بیا اینجا، که من 2 سال اونجا تو صف وایسادم تا نوبتم شده رفتم. من فکر نمی‌کنم ایشون زمین. نه یکم طولانی شد. اون سری
اولش هم آخه خیلی شانس آوردی طرف فامیل در اومد. از زندان بگو اینم اونجا چی گذشت. من 2 روز بازداشتگاه بودم، بعد از 2 روز من انتقال دادن زندان بزرگ تهران. بعد دادگاهی شدی انتقال دادن یا مستقیم؟ نه، اول رفتم اونجا 40 روز بازداشت موقت بودم، بعد از 40 روز دادگاهی اومد، رفتم. بعد از 40 روز دادگاهی؟ بعد از 40 روز دادگاهی اومد. خیلی‌ها رو گرفته بودن تو اون تاریخ، خیلی‌ها رو گرفته بودن. تو بندی هم که بودیم همه ماشاءالله خبرنگار، دانشجو، نمیدونم اصلا انگار رفته بودید اروپا. چند وقت زندان موندی؟ بعد از اون 40 روز دادگاهی اومد، دادگاهی که واسم 60 روز یا 70 روز واسم بریدن. از اینا که میتونی پولشو بدی. چقدر دادین؟ فکر کنم 25 میلیون، 24 5. آقا داستان همه رو شنیدیم. اول از همه عقب سمت راست از نگاه کردنش گناه میباره. این با هر کی هم تو رفاقت رفته یا کشتی یا برده زندان. منو نگاه میکنه تهدید فقط. ببین تارگت من 100 تایی. آروم قرارم نداره. یکی شما یکی هم شما. آره. داستانش خیلی واقعی بود، درست توضیح داد. 100 تارگت من هستی و اون پشت وسط تو هم ببین بازیگره ولی بغضی که کرد نه اون پشت وسط دیگه خیلی فیلم هندیش کرد با اون بغض و اینا. تو نیستی به احتمال زیاد که از کرج اومدی چون خیلی مظلوم میزنه، بهش نمیاد دعوا کنه. آخه گفت دماغش خورد شد. ببین من خودم یه مشت خیلی بد خوردم ولی دماغم شکست دیگه، خورد نشد. آدم هدو با پیشونی میزنه یا با اینجا؟ با اینجا گفت زدم. میدونم ولی من مثلا بیشتر با اینجا میزنم. معمولا باید با اینجا بزن دیگه چون مستقیم صاف میخوره. ببین من رو تو مشکوکم، پشت عقب. بعد داستان سفته شما خیلی مشکوک بود. ببین مگه میشه این همه سفته رو بخوای امضا کنی ولی پشتشو نبینی که ببین یکم مشکوکه. همین آسونی هم ولکنت باشن آره. اتفاقا اون روزی که اومدن اونجا دم مغازه داداشم اومدن، بلد بود لوکیشن، گفتم اینجام، اومد پیاده شدیم رفتیم توی کارگاه. اونجا گفت آقا فرود من شما رو قبول دارم داداشم. یکی از همسایه‌هامونم که اتفاقا فکر می‌کردیم مثلا حواسش هست بونگا ماشینی بود اونجا بود که عکس گرفتی از سفته قبل از اینکه امضا کنی؟ آره. عکس هم داشتی؟ عکس روشو داشتم. بعد وقتی زوم میکنی زیرش معلومه بعدن که دقت کنی. عکساش هم دارم. به نظر تو کی دروغ میگه؟ دوکی؟ چرا؟ چون که اوکی نبود برام. نظر شما؟ من میتونم 2 تا بگم. 2 تا رو بگو. خب اول اینکه امید که گفت من 40 روز زندان بودم، بعدش کردیش 20 روز. بعد میشه بدم چند سالته؟ من 25 25 سال بود. چون گفتم برش گردونم به عقب زیر سن اینجوری ببینم داستانش چیه. بعد این دوست عزیزمون که از دسفول هستن یکی پرسید که داخل حموم و اینا دوربین بود یا نه، گفت داخل محوطه بود. اگه داخل حموم دوربین نباشه که همه همدیگه میکشن تیکه پاره میکنن. نه که فقط تیکه پاره کنن. بذار دوباره ازش بپرسیم دوربین بود یا نه. تو محوطه بود ولی داخل چیز نبود، داخل حمام. پس کجا تو ورودیش چی؟ تو ورودی کجا؟ مثلا خب وارد حمام که میشی حمامش چجوری بود؟ مثلا این محوطه بزرگ بود؟ تو حیاط زندان 10 تا حمام اونور بود، 10 تا دستشویی. کجاها دوربین بود اینو بگین. دوربین بیشتر داخل اتاقا بود. به نظر تو کی دروغ میگه؟ دوکیه که جزء نفرات حساب نمی‌کنم. مثلا دوکی هیچ، خیلی مهربونه. اونم که کشتیگیره نمیشه باشه. تن به تن شد. من فکر می‌کنم ایشون درست نمیگه. ببخشید من تارگتی دیگه هم دارم. اسم داده آقا فؤاد عزیز گفت که 400 تا دستش بود، بعد 400 تا رو برگردون با سود. بعد گفت که اون 400 تا 43 تا کم شده. چجوری تو 400 تا رو کامل با سود برگردونی؟ آره بعد من پرسیدم گفت از 400 تا کم بود. خب نه بعد میتونستی سودتو بکنی داخل اون پولی که میدادی. امید الان تو رو کیا تارگت داریم؟ ببین به نظر من داستان دوکی جور در نمیاد. منم موافقم. سال داشت میرفت دانشگاه و هنوزم داشت میرفت دانشگاه. تو هم رو دوکی موافقی؟ دوکیو به نظر من آره دوکی به نظر من فکر ما 3 تا میگیم دوکی دیگه. من نفر دوم فائد، من رو شک دارم. نظر شما فؤاد مطمئن نیست. نفر دوم ایشون که اسمتون ارسلان جان رو به نظر. ارسلان که اصلا خلافکار نیست به هیچ عنوان. دیگه کی پوریا تو؟ من میگم یه نظری رو امیدم داشته باشیم. نامدار خیلی اکتیوه. خب خیلی هم همه رو سوال پیچ میکنه و همه داره گیر میده و اینا. دوست داره مثلا بعداً بره خونه به بچه‌ها بگه مثلا بچه‌ها دیدین چه باحال پرفورمنس کردم، دیدی به همه گیر دادم، دیدی همه رو لو دادم و اینا، حرف منم باور کردن. نامدار به نظر من خلاف نکرد. اگه تو خلاف کرده بودی تو از اونایی که نمی اومدی جلو دوربین میگی آره من زندان بودم و از این حرفا. من میگم دوکی، آقا ارسلان و شما امید. من میگم این 3 تا رو اگه همه موافقیم بیاریمشون دفاعیه بعد حذفشون کنیم. آی دوکی به نظر ما داستانت واقعی نیست. شما ماشین حساب همراه داری؟ نه. من میگم شما با انگشتات حساب کن. 10 تا انگشت داری دیگه. 2 سال و نیم کاردانی، 2 سال و نیم کارشناسی، 2 سالش هم هوب کن، بعدش هم میرم دانشگاه.
میشه چند سال؟ بعدش تازه میری دانشگاه. بعدش درخواست میدم برای دانشگاه. من از وقتی که درخواست تا وقتی که پذیرش میکنم زمان میبره. من یه ایده دارم دوستان. به نظر من کسی که زندان رفته اون مبلغ رو باید 100 بدونه، چون همش در مورد اون مبلغه. ایشون همه اینا رو فکر میکرد. نظرتون چیه؟ من میگم 100 این نیست. منم میگم نیست. یه دست بزنید. آقا ارسلان جان دارم. اول از همه داستانی که توضیح دادی اون بغضه، خب یعنی تحت تاثیر گذاشت منو، خیلی خوب بود، ولی بعد که فهمیدم تو تئاتر بودی متاسفانه باور نکردم. هنرمند زندانی نداریم. اشتباه همین بود که به ما گفتی تو تئاتر بودی یا نه خب من کاملا صادق اومدم. اگه می‌خواستم میگفتم اصلا چیزم. میتونستی راستش آخه گوشواره‌تو نشون بده. گوشواره‌ش هم حتی موزیکه، نوت موزیکه. ببین تو سربازی به نظر من به خاطر یه عکس 2 هفته خیلی زیاده. الان شما میگید 2 هفته خیلی زیاده. بله. اونا نگه میدارن که ببینن آیا سازمانی یا کس خاصی به گوشی شما پیام میده که کجایی، چرا برای ما کار نمی‌کنی. اصلا تو زندان نبودی. زندان نبودی. مرسی که تا اینجا همراه ما بودی. ببین بدترین روزی که تو زندان داشتی چی بود؟ من بدترین روزی که زندان داشتم مثلا توی حمام صف بود دیگه. آدم مثلا می‌خواست بره، باید مثلا صف وای میستاد اینا. من زیاد چاق و کشینا ندیده بودم. اون دعوام اولین بارم بود. سر صفی که می‌خواست زرنگ بازی در بیاره، اومد بره جلو، گفت آقا فلان بیسار اینجا نوبت منه. اینا گفت نه اینجا نوبت منه. خیلی قولور بازی. اونی که ولی نوبتش خورده شده بود کوچیک‌تر بود. اونی که کوچیک‌تر بود یه چیز در آورد زد. از کجا در آورد؟ نمیدونم در آورد دیگه. من نمیدونم، من ته صف بودم مثلا. اگه لخت نبود طرف که می‌خواد بره. دیگه لخت که میرن تو همون لخت میشن دیگه. به نظرم داستانش خیلی سینماییه. می‌بینی بیشتر سبک فیلم هندیه. من باور نمی‌کنم باز داستانتون. من میگم نگه داریم ولی تارگتمون روش باشه. ما بین شما دوتا گیر کردیم. خب به ما بگو که چرا امیدو حذفش کنیم تو رو نگه داریم. به کی میتونستی از تو زندان زنگ بزنی؟ خانواده درجیک. چند نفر؟ مادر، پدر، خواهر. از قبل با همین گفتی؟ گفتم مادر پدرم چون خواهرم کوچیک بود اصلا. 2 تا شماره فقط میشه تو زندان ثبت کنی، زنگ بزنی. تا آخرم فقط به اون 2 تا میتونی زنگ بزنی. داداشم میگه هر 20 ثانیه یه بار میگه این تماس توسط یک زندانی از زندان دستگیر. اینو من دیدم. اینو توی سریال ایرانی دیدم. فواد تو تیپت یکم بیزنسمنی میزنه، تریدری. نفع چیه که بیای توی شو اینطوری و تمام ملت بدونن که تو زندان رفتی سر داستان کلاهبرداری؟ مایه‌دار نیستم که. تازه اومدم، دوستم دارم، جوونم، هنوز دوست دارم کار کنم. کلی هم ضرر کردم تا حالا. اعتبارت نمیاد پایین؟ جواب به این سوالتون، من کلا پیج کاری ندارم. از اون به بعدم دیگه با سرمایه هیچ کس کار نکردم، ولی مشاوره‌مو دادم و خب یه سری نزدیکا قبول دارن دیگه. من رو 2 تاشون شک دارم. من میخوام امیدو نگه دارم. امیدو نگه داریم. من با چون فواد آتش نشان هم گفته بود. آتش نشان ها معمولا آدمای فواد کنسله. اگه این همه کاپیتال داره، این همه سرمایه داره، چرا آتش نشانه؟ بابا میگم سرمایه دار نیستم. خب تو 15% سود میگرفتی. همیشه که سود نبوده، ضررم بوده. بعدش هم من کلیشو دادم خسارت خودش. ولی تلاش خوبی بود. اوکی. بچه‌ها 3 نفر باقی مونده. یه ذره بیاد نزدیکتر. بهزاد واقعا میاد. آره، خیلی هم خونسرده. یکم شقش پخش. یعنی چی؟ نه ولی شخصیتت خیلی برام آشناست. میدونی مثلا از این آدماست که بدترین اتفاقا براش بیفته خونسرد میمونه، درسته؟ ممکنه آره، چون خیلی شرایط خیلی سختی زندگی کرد. بعد توضیح که میداد من دقت کردم حتی خیلی کم اصلا چشاشو تکون میداد. تاریخو بلد بود، همه چیزو بلد بود. اطلاعاتش کامله. یا وکیلی داستانو از یکی شنیدی یا اینکه مثلا یکی از داداشت، یه کسی از اقوامات و دوستات اونجا بوده کاراشو انجام دادی. با اینکه من رشتم مهندسی برق قدرت بوده، یعنی لیسانس برق قدرت دارم، ولی به یه دلایلی کشیده شدم سمت دادسرا و دادگاه و کار حقوقی. اوکی. به چه دلیلی؟ بله، عرضم به حضورت که یکی از دوستانم شناس ارشد حقوق بود. یه بار گفت که میتونی بیای تو دفترم بشینی برام تایپ بکنی؟ دست به تایپم خوبه. گفتمش آره. دیگه رفتم اونجا نشستم، دیگه گوشم و چشام و اینا رو معطوف کردم به، یعنی اطلاعات اینجوری هم داری؟ آره، کلا هر جا که میرم دوست دارم یه اطلاعاتی داشته باشم. ببین ولی واقعا امکانش هم هست که یه آدمی که انقدر شوخ و یکم ایزی زندانم بره بعد بیاد بخنده بگه آره بودم. خب
حالا دیگه امید من شخصیت من هر اتفاق بدی برام بیفته میخندم. من وسط اتوبان پراید اینجوری شد زنگ زدم تو میخندم. زندان رفتی؟ البته بازداشت. من زندانم رفتم، زندان بازداشتگاه، اتاق 8 متر بود. بعد ما شب چجوری میخوابیدیم؟ کمر رو زمین، پا رو دیوار، چون جا نبود. 2 نفر شیفتی ایستاده بودن. حالا میشه من یه سوال از ایشون یا از ایشون بپرسم؟ بپرس. ایشون بهش میخوره که زندان رفته باشه، چون اصلا به تیپ و قیافه و سن و سال نیست و چیزایی هم که گفتن تقریبا اوکی هستن، ولی میخواستم ببینم که تو زندان که بودی در رابطه با جرمت یا چیزی با کسی اونجا صحبت کردی؟ همون اولش که وارد شدم مثلا تو اون اتاقی که بودیم بین 7 تا 10 نفر اینا بودیم، ازم پرسیدن جرم چیه، چرا اینجوری؟ گفتم دعوا کردم، پول دیه ندادم، اومدم الان اینجا. روز اول که وارد زندان شدی اونجایی که میری لباسات و چیزاتو ازت میگیرن پول چیزی هم داخل جیبت بود؟ چیز خاصی اونجا بهت نگفتم مثلا این وسیله باهات باشه یا مثلا میتونی به خانواده‌ات اطلاع بدی؟ خانواده همون ازم شماره گرفتن، کسایی که میخوای زنگ بزنی اینا، و بعد دیگه چیزی نبود. گفتن میتونی بگی که خانواده‌ات چه وسایلی نیاز دارن برات بیارن، مثلا اینجا داشته باشی، لباس، راحتی اینا. بهزاد تو چی باهات بود رفتی زندان؟ چی تحویل دادی؟ من موقعی که گرفتنم عرضم به حضورتون که از تو بیمارستان که در اصل منو بردن، چون من حالم بد شده بود اون موقع که از بس زده بودن و اینا. بمیرم خدا نکن. نه واسه کجا زدنتون؟ تو همون اغتشاشات و اعتراضات بله که اتفاق افتاد. یه مقدار پول و وسایل داخل جیبم بودن که اونجا داخل زندان که میری پولا رو میگیرن میشمارن، بعد یه کارت پولی بهت میدن که میتونی به خانواده‌ات اطلاع بدی که هر ماه پول بریزن. گوشی پیشت بود؟ گوشیم تو اغتشاشات افتاد و گم شد. من بپرسم بس اول نظرت راجع به 2 تا شرکت ها و داستانی که گفتن چیه؟ تو اگه زندان رفته باشی به نظرت سوتی دادن؟ سوتی دادن. اول اینکه اگه اولین جرمت باشه شما کله زده باشین برید دادگاه، اصلا همون روز اول نه 2 روز اول میتونی خانواده‌تو ببینی، لازم نیست هفته 1 بار بیان ببیننت. خب این از این. دومیش هم این که شما اگه نتونی دیه هم بدی لازم نیست 20 روز داخل بمونی. به قاضی میگه آقا من قسطیش میکنم، میام بعداً خورد پرداختش میکنم، شما رو آزاد میکنن. اگه دوباره پرداخت نکنی دوباره میگیرن برات میگردونن. تو دادگاه ازم فیش حقوقی هم خواستن که برای همین چیزی که شما گفتی، ولی من خودم سنی نداشتم، کار زیاد نکرده بودم، فیش حقوقی نداشتم. پدرم هم که طبق چیزی که گفتم میگفت من نمیدم. ولی منم اگه باباش بودم همین کارو میکردم. اول میذاشتم بره توی 2-3 هفته بعد درش می‌آوردم. اوکی. من اگه بودم با کمربند خودم آدمش می‌کردم. به نظر من ببین اولا من فکر نمی‌کنم با اینجای کله، یعنی اون روز تو اینطوری کردی با اینجای کله‌ات زدی. شما وقتی دست میدی دستو که میکشی بعد حد طرف که زدی چقدر؟ 190 اینا. 190. شما وقتی که دست یه نفر رو میکشی خب یارو یهو این شکلی میشه، خب ناخودآگاه میاد پایین. منم قدم زیاد کوتاه نیست. موافق نیستم. میخوای ارسلان بیا یه تست بزنیم ببینیم؟ ارسلان 2 متره. یه لحظه ارسلان قدشون بلنده بیاد بیا تستو بگیریم و ببینیم چه جوری زده. ما میخوایم صحنه‌ای که امید با سر زده رو بازسازی کنیم. به من گفت دستو گرفته کشیده کله اون طرف اومده پایین. الان شما خودتو ساده شل نگه دار، شما لطفا این حرکتو بزن. من میشه ازشون دفاع بکنم؟ الان دارید یه شرایط دعوا براش پیش میارید، تا تو موقعیتی که قرار بگیره خیلی فرق میکنه. وقتی کسی دعوا میکنه اون موقع نه کاری به قد داره نه کاری به هیکلش داره. من خودم بارها کله زدم، هم به دومت زدم هم به بچه کوچیک زدم. که چجوری زدید؟ هم مثل بز زدم هم مثل گوسفند زدم، هم بالاخره زدم دیگه. خب نه شما میزنی ولی نمیکشی سمت خودت. حالا همه گفتن زده، شما هم بگید زده. لا بسد بابا. اوکی من نظرم منفی روش. به نظر من این 2 نفر تعدادشون هم امید بیشتر بود. حرفایی هم که زدن واقعی تر بود. چون امید حرفش خیلی ساده بود، یه دعوای ساجد از اون میگه آدم ساده ایه، بهش نمیاد دعوایی باشه که بخواد دست بده یهو فاز دعوا بگیره. سلام اینا جان مرسی که بودی. رسیدیم به فاینال. اخیراً خلاف کردی؟ خلاف زدی؟ دعوا کردی. تو آلمان؟ نه تو لوکزامبورگ. کجا؟ اسم خیابونشو بگم یا جایی که بحث شد؟ نه بگو چرا اصلا چرا؟ توی خیابون مست بودیم. بزن نه. بعدی که کش و قوس. بعدش خلاف کردی تو لوکزامبورگ تو حالا؟ نه هیچ وقت. بچه‌ها ازت حساب میبرن تو لوکزامبورگ؟ نه بابا کی باشیم؟ اهل دعوا هستی؟ مثلا آخر هفته بری مست بکنی؟ نه ولی خب MMA تمرین میکردم تو لوکزامبورگ. آره. الان حدود 1.5 سال تمرین نمیکنم. قبلا عضو تیم ملی کشتی ایران بودم. ببینم گوشاتو. نه
نشکسته. چرا نشکسته؟ خب من فرنگی کارم. چند سال فرنگی کار کردی؟ شاید 10 سال. اوکی، چند سال تیم ملی بودی؟ مسابقه خاصی هم دادی؟ بیشتر توی مسابقات داخلی و مسابقات بین‌المللی و جهانی آسیایی نرفت. ببین کشتیگیرا معمولا به مرامشون معروفن، میگن مرام پهلوانی دارن، ولی به نظر من به شخصیتت میاد اکتیو باشی، خیلی پر انرژی هستی. به نظرم داستان مس کرده اینات هم درسته، ولی دوستای دیگه هم داری که مثلا اونا شاید خیلی خلاف کرده باشن و اون داستانا رو به ما بگی. چون ببین MMA هم کار کرده، کسی که MMA کار میکنه خب تو میدونی که بعد چیکار کنی، یه آدمو چجوری بزنی که پاش اصلا به بیمارستان نرسه. بعضی وقت ضربه تو ضربه میشه، تو اصلا نمیتونی تشخیص بدی. اصلا کسی که MMA هم کار میکنه میگن درخت هرچی پربارتر میشه سرش چی میگن شاخه‌اش خمیده‌تر. اینجا اتفاقا MMA کار کردم، اینجا دعوای سنگین نکردم، پربار بودم، کشتیگیر بودم. خب دیگه ایران جوش دیدی دیگه، یکم نرماله. من میتونم یه چیزی بگم راجع به داداشم، اصلا صحبت نکردم. شما اصلا سوتیاشو نگرفتین. اول که گفت من راجع به قانون و اینا داستانا میدونم، شما میدونی ولی داخل نبودی. خب اگه داخل بودی راجع به دوربینا میدونستی. بعد اینکه شما گفتی که داخل بندی که من بودم قاتل بود، نمیدونم اعدامی بود، هیچ وقت همه اینا توی بند جا نمیشن. حتی شما اگه سیاسی باشی کنار اعدامی نمیذارن. چرا نمیذارن؟ چون اگه اعدامی کنارتون باشه شما رو میکشه، یکی دیگه میکشه. بذاریم دفاع کنه. زندان‌های ایران مختلفن. زندان‌ها خودشون متشکل از 6 تا یا 7 تا بند میشن که بند زنان داره که نفسان بهشون میگن، بند مالی داره، بند نظام داره، یه بند عمومی داریم که وقتی که روز اول وارد زندان میشی اول میندازنت اونجا. اون بندی که من بودم داخل زندان بند 6 بود و متاسفانه اون زندانایی که من بودم، این 3 تا زندان که بودم، فرقی نمیکنه، قاتل، معتاد، چیزی به عنوان بند سیاسی ما نداشتیم. معمولا به خاطر اینکه زندانیای سیاسی رو اذیت بکنن مینداختن پیش کسایی که معتاد باشن و حالا قتل و تشکیلات و اینا داشته باشه. خب امید نظرت رو چیه؟ من میگم بیا تصمیم آخر رو بگیریم. تصمیم آخر؟ آره. نامدار خیلی اصرار داره که حتما ما بگیم نامدار رفته زندان. یعنی کسی که واقعا رفته باشه که انقدر اصرار نداره حتما ثابت بشه. میخوام برنده بشیم. ببین نظر من اگه بخوای، نامدار دوستای خیلی زیادی داشتی که زندان رفتن ولی خودت نرفتی. به نظر منم نامدار کسی که زیاد تو کافه ها میشینه مافیا بازی میکنه. اتفاقا من مافیا واقعا بدم میاد، خیلی حوصله سربره. ولی بچه صحبتایی که میکرد دنبال این بود بشنوه، فکت بگیره که خودشو بیاره. ببین آقا بهزاد مظلومه، واسه همین انداختنش زندان. معلومه ازش نتونست از خودش درست دفاع کنه. من میگم ایشون چون خیلی خاکی داشت صحبت میکرد، اتفاقایی که داشت میگفت با دقت و با سریع جواب میداد. به نظر من آقا بهزاد زندان رفته ما میتونه باشه، یا آقا بهزاد یا اون پشت. آقا میدونید چیه؟ بعد اینکه ما بادو کنسل کردیم یه چیزی گفت. چی گفت؟ گفت نه من واقعا اونو امضا کردم. خب ببین میتونه شکایت کشی باشه ولی پاش به زندان نرسیده. آقا من حدسم اینه که من میگم ما اشتباه کردیم و فوت. پس بریم کاندیدا رو بیاریم و مشخص شه که ببینیم که زندان رفته اصلی کی بود. همه شرکت کننده ها جلومونن، تا 3 میشمارم، اونی که رفته زندان یه قدم بیاد به سمت جلو. 1 2 3. تو چرا نظرت اومد یهو فواد بودم، بعد یهو گفتم فواده. فواد خیلی هم دیر داستانشو توضیح میداد، یعنی قشنگ معلوم بود داشت خیلی فکر میکرد. ضمن عرض خسته نباشید به همتون، آقا امید عزیز، آقا مهران، آقا پوریا و دوستان عزیز. بنده زندانی سیاسی هستم. 4 سال و 6 ماه و 5 روز در زندان بودم. 3 سال و 6 ماه بدون ملاقات، بدون تلفن، بدون هیچ امکانات اولیه. داستان همش واقعی بود. همش واقعی بوده. تمام بدنم گلوله است. یه جنگی داخل شکمم خورده اینجا، یکی تو دستم خورده، دندونام شکسته است، با صورتم هم پاره شده. اتفاق افتاده بود اینا؟ دسفول سال 1398 25 آبان ماه لیدر بودم و از ناحیه شکم، دست، پلو مورد اصابت گلوله قرار گرفتم. چند روز بیمارستان بودم، 2 ماه بازداشتگاه اطلاعات بودم، بعدش هم زندان سپیدار اهواز، زندان کارون اهواز، زندان فجر دسفول. حالا خوشحالم که اینجایید بچه‌ها، همگی دست در نکنید. خب آقا کل داستان اصلا همچین چیزی وجود نداشت. خب من شو کردم. مافیا زیاد بازی می‌کنی نه خدای مافیا هم زیاد بازی نمی‌کنم، زیادم دوست ندارم، ولی خب دیگه سرمندی کردیم دیگه. همش کلا دروغ.
من اصلا تو هیچ گونه ماجرا نبودم. نفر بعدی آقا ارسلان. خب داستان من واقعی بود ولی خب چون بازداشت بود و به زندان ختم نشد. سر همین اطلاعات داشتم. ولی حدس زدم که بازداشتم بود. من بار اول دیدمش گفتم مثلا شاید یکم خشن بزنم، معلوم قلب خیلی مهربونی داری. شغل چیه؟ موسیقی کار می‌کنم. یعنی همه چیز درست بود، فقط داستان باز زندان نبود. بازداشتگاه. آره بازداشتگاه. نفر بعدی دوست دارم ببینم چه اتفاقی برای تو افتاد. اطلاعات من کاملا درست بود به جز زندان رفتنش و اینکه یکم عدد ارقام بزرگنمایی داشت، ولی خب اطلاعات هم از اونجایی بود که انقدر دادگاه ما کش پیدا کرده بود. مثلا من بعضی وقتا کمک قاضیا میرفتم، اگه همچین چیزی بود میومدن میگفتن ببین راست میگه یا دروغ میگه، چون خیلی جرم و جنایت توی کریپتو زیاد شده بود، اینا هم هیچ علمی نداشتن. ولی کل داستانت اوکی بود، فقط زندان نبود. آره داستانم کاملا با اسمش. چطوری برگردوندی پس؟ عددش پایین‌تر بود، تونستم برگردونم ولی کامل نه. پرونده‌ام باز موند. چقدر بود؟ 9000 یورو، یعنی تقریبا 900 میلیون سال 1400 میشد. بعد سفتا درست بود که 10 میلیارد شده بود؟ سفتا هم از 500 میلیون شده بود 2 میلیارد. اوکی. خب من اسمم ایلیاه، 20 سالمه. اسمت هم اشتباه گفتی. آره. ایلیا طوری بود که آدم فکر نمی‌کنه ایلیا رفته باشه زندان. بعد 20 سالم که زندان نمیره. 2 سال آلمانم مدرسه میرم. همه داستانام دروغ بود. همه داستانا دروغ. یه سال اگه اون اتفاق بیفته به نظرت بابات میگه 20 روز برو زندان بعد آزادت کنه؟ این کارو میکنه؟ خودش قصد داشته باشه مادرم اجازه نمیده. اوکی. نفر بعدی دوکی جان. من داستانم تا 88 درست گفتم. اصلا 98 من آلمان بودم. آره 98 من تازه اومده بودم. من اول 2019 اومدم آلمان. خیلی فعالیت داشتم، مثلا خیلی چیز قاطی کردم، مثلا اون جریانایی که گفتم خیلیاش راست بوده، دانشجو اونقدر نبودم. و اینکه الان دارم تو زمینه تصویربرداری 360 درجه تور مجازی درست می‌کنم. من پیج شما رو دنبال میکنم، آقا فوری هم همینطور، آقا امیدم به همین شکل و خیلی دوست داشتم که از نزدیک هم آقا امیده ببینم هم شما رو ببینم. بعد عرضم به حضورتون که دیگه گفتم که شما برلین هستید، بالاخره اونجا میتونیم ببینیمتون که متاسفانه نشد، قسمت شد همزمان با آقا امید شما رو اینجا من ملاقات کنم. خیلی ممنونم از اینکه منو دعوت کردید اینجا و خیلی خوشحال شدم که دیدمتون و تونستم باهاتون صحبت بکنم. و اینکه من یه چنل دارم، چنل یوتیوب دارم که توش استریم میکنم و اینکه خب هر شب استریم میذارم داخل اونجا. اسمش چیه؟ ارسلان وایدی. اوکی. تمام لینک ها رو میذاریم توی دیسکریپشن. خیلی عالی. دوست دارم که حمایت کنم بچه‌ها. خیلی سال یوتیوب کار میکنم ولی خب متاسفانه نه کلابی داشتم نتونستم که پیشرفتی. بچه‌ها حتما حمایت کنید. دست در نکنه. مرسی که شرکت کردید. خب نفر بعدی. اول میخوام یه قضیه راجع به این بگم که اصلا اون کاری که من میخواستم بکنم واقعا ناخواسته بود که اون دوست صمیمیم بهم اعتماد کرد، بدون هیچ برگه‌ای به من پول داده بود، سنم پایین بود، حالت اوکی نداشتم و اینکه اون رفیقمونم یه کمی با کلک پولو از ما گرفت. ولی همین که برگردوندی یعنی دیگه اوکی تا یه حدی شو، ولی به هر حال اون هنوز منو دشمن خودش میدونه. اما من خیلی دلم تنگ شده که با همشون یه بار دوباره بشینم. اون کسی که پولو به فنا داد که الان خیلی بدهیای بیشتری داره، اصلا با ما هم ارتباط نداره. من فقط با همین موسی دوستم در ارتباطم. الانم یه برنامه دارم که یه دونه چنل سیگنال جهانی به زبان انگلیسی بزنم که دوستای خودمون هم میتونن استفاده کنن. پیجم هم تو اینستا میذارم، فؤاد رفعتیانه. بعد اسم اون دوست چیه؟ یه سلام هم به اون برسون. موسی مسگرزاده آتش نشان اصفهانه. یه خیلی با معرفت دیگه، دوستش دارم بیشتر از همه. مرسی آقا. نفر بعدی. خیلی ممنون از اینکه منو دعوت کردید تو این برنامه. من حال پیجی ندارم که برای پروموت اینا، من فقط آقا امید و آقا مهران رو دنبال می‌کردم و اتفاقی توی که ویدیو دیدم که تو همین شهری زندگی می‌کنم آقا امید این توه. خیلی سعی می‌کردم بیام ببینمش ولی نمیشد توی نمایشگاه، مثلا نمیشد وارد شد اینا. دیگه قسمت شد که دیگه اومدیم تو ویدیو همه رو با هم دیگه دیدیم. خیلی ممنون. مرسی که شرکت کردید. آقا دوکی. تشکر میکنم اول ازتون، خیلی خیلی خوش گذشت. و اینکه 2 تا هدف داشتم. یکی میخواستم یه برندسازی بکنم به اسم دکتر. اون دستم. و اینکه یه پیج اینستاگرام دارم، دست علیلی دارم، یه پیج یوتیوب تازه درست کردم. اسمش چیه؟ علی AMG84. و اینکه 1000 تا سابسکرایبر بشه من تازه میخوام شروع بکنم. اوکی بچه‌ها پس برسونیدش به 1000 تا. آقا
آقا خیلی مخلصیم، دست همگی درد نکنه، دست شما درد نکنه. ببخشید اگه یه وقتی حرفی شوخی چیزی زدین کسی ناراحت نشه، معذرت میخوام پیشاپیش. واقعا برنامه خیلی باحالی بود. من همیشه اینستاگرام همه رو فالو میکنم، دارم، حتی دایرکت هم دادم. و اینکه مرسی که دعوت کردین. در آینده قراره یوتیوب بزنم، تو چنلم فعالیت بکنم. آیدی اینستاگرام هست نامدار _ اسدی SS. مرسی که تا اینجا ویدیو همراه ما بودید. ببین خیلی سخت بود، یعنی خیلی از داستانا واقعا مثل واقعی بودن. عصبانی شدم. من تمام وقت فکر می‌کردم بهش ساده. دقیقه 90 نظرم عوض کردم. منم سکته دادی. من حس گرفتم زاره دو دلم کردی، ولی من فکر می‌کردم که نامدار باشه. خب ولی بعد فهمیدم آره این زیاد حرف میزنه، یعنی زیاد داستان توضیح میده. اگه شما هم توی آلمان زندگی می‌کنید و دوست دارید بیاید به استودیوی ما و توی پارت‌های بعدی شرکت کنید، یه آیدی تلگرام اینجا میاد، حتما به این آیدی پیام بدید، مشخصات کاملتون رو بنویسید. پارت‌های بعدی مثلا رستوراندار رو تشخیص بده، پلیس رو تشخیص بده، آره میلیونر رو تشخیص بده، آرایشگر رو تشخیص بده. کلی پارت داریم، قراره که کلی کارا انجام بدیم و حتما منتظر پارت بعدی باشید.